این جعبه کمک‌های اولیه چرا اینجاست؟ مامان کفشای بابا. کفشاشم اینجا انداخته؟ دانیال تو برو تو اتاقت. دانیال دانیال باشو دیگه. مهوش روحام کجاست؟ بیرونه تو سالن. کی اومدی خونه؟ بعدم چرا جعبه کمک‌های اولیه اونجاست؟ هیچی، داشتم تو خیابون میومدم پام زخم شد. باشه حالا پاشو بیا، میخوام یه چیزی نشونت بدم. بیا دیگه. کجا بیام؟ اونو ببین، اون ماشینو میبینی؟ آره. میدونی مال کیه؟ مال کی؟ مال منه.